سلام به همه بچهای زومیت، با یه آنباکس دیگه همراه شما هستیم و میخوایم بریم سراغ دستگاهی که از همون اول با شعار قاتل پرچمداران وارد بازار شدش. در مورد وان پلاس صحبت میکنیم و میخوایم بریم سراغ آخرین پرچمداری که معرفی کرده، یعنی وان پلاس 6. با هم دیگه قسمت جعبه گشاییشو دیدید، بالاخره محتویات جعبه رو با هم دیدید. فقط یه قسمت دیگه میمونه که من دوست دارم دقیقاً محتویات داخلش چیه که بازش که میکنم. خب دقیقاً آخه چقدر سخت اومد بیرون. اینجا یه سری دفترچه و اینا قرار گرفته. بعد خود دفترچه خیلی جالب باز شد، یعنی یه قاب بودش که دفترچه قرار گرفته بودش. بالاخره اینجا لوگوهای استیکی خود وان پلاس هم هستش، برای سوزن سیم کارت هم اینجا قرار گرفته. یه قاب ژله‌ای داره برای خود دستگاه. دیگه محتویاتی که هست دیگه هیچی نیستش داخل دستگاه. خب وان پلاس 6 اولین دستگاهی توی خانواده وان پلاس محسوب میشه که رفته سراغ بدنه شیشه‌ای و یه تغییر و تحول خیلی خاصی رو داره تجربه میکنه. پشت دستگاه همونجوری خودتون دارید میبینید 2 تا دوربین قرار گرفته، قسم فلاش پایینش، سنسور اثر انگشت، لوگوی خود وان پلاس. اینجا یه سری محتویات دیگه هستش که حالا من بخوام بازشم بکنم به این صورت، حالا اینو فعلا اینجا قرار میدم و نوشته دیزاین بای وان پلاس. واقعا میتونم بگم دستگاهی که اصالت خودش رو خیلی حفظ کرده و تا حالا که شرکت خوبیه واقعا از این لحاظ. حالا تا ببینیم دقیقاً تو عملکرد نهاییش چه اتفاقی میفته. جلوی دستگاه دقیقاً دومین تغییر بزرگش اضافه شدن یه بریدگی به بالای دستگاه یا همون ناچه، که البته میدونید ناچ وقتی که حالا آیفون اومدش استفاده کرد رسما یه جوری حاشیه تمام اطراف صفحه نمایش یکی شده بودش، ولی با توجه به اینکه اینجا یه حاشیه پایین اینجا وجود داره، من نمیدونم تا اون قسمت بالا بعد بریدگی داشته باشه، حالا تو یه تغییر و تحولی داشته باشه اینکه بریدگی کمتر بشه یا اصلا از بین بره. یه سیاستی مثل سامسونگ دیگه بالاخره حاشیه رو از همه اطراف داره کوچیک میکنه. در هر صورت دستگاه ما اینجاست، شارژرش هم اینجا داریم. دش این سریع ترین آداپتور و سیستم فست شارژیه که بین همه سیستم‌های فست شارژ توی گوشه هوشمند داره استفاده میشه و فوق العاده است. من نمیتونم متوجه بشم دقیقاً خروجیش چقدره. اگر اشتباه نکنم خروجیش 5 ولت 4 آمپره که خب این فوق العاده است. کابلش هم اینجا قرار گرفته، یه کابل یو اس بی تایپ C داره. دیزاینش خیلی دیزاین خوبیه، کلا جعبهش یا اصلا همه چیزایی که اینجا وجود داره یه رنگ و لعاب خیلی هیجان انگیزی داره. قرمز و سفید خیلی خوب استفاده کرده. بعد حالا در مورد خود دستگاه یکم بیشتر صحبت کنیم. پایین دستگاه جک 3.5 یو اس بی تایپ C و اسپیکر قرار گرفته. خب خیلی خوبه. در قسمت لبه راست دستگاه اینجا ما دکمه پاور رو داریم، برای روشن خاموش کردن دستگاه استفاده میشه و یک دکمه حالت مکانیکی که برای فکر کنم دقیقاً همون حالت دونت دیسترب باشه دیگه، یا بتونه کلا دستگاه رو سایلنت. قسمت نوار سمت چپش هم که هم شیار سیم کارتشه و ولوم بالا و پایین. تو وان پلاس داره از یه دوربینش 2 تا دوربین استفاده میشه 16 مگاپیکسل. دوربین اول OIS داره و لرزشگیر دیجیتالی هم داره. اتفاقی داره میفته اینه که تمرکز اصلی این بوده که بتونه تصاویر خیلی خوبی رو توی شب بگیره. از این لحاظ سنسور اثر انگشتش هم که به همین صورت و خلاصه جلوی دستگاه یه صفحه نمایش 6.2 اینچی داریم. نسبت صفحه نمایش تقریبا 19:9 و رزولوشن هم که همون 1080 در نظر رزولوشن یه عدد خیلی فضایی نیستش. من دستگاه رو روشن بکنم بیادش بالا تا این نگاه خیلی کوچیکی هم تو قسمت نرم افزارش داشته باشیم. ستاپ اولیه رو من انجام دادم، خیلی سریع و راحت بودش. هم ابتدا من فیس آنلاک رو روش انجام دادم که دقیقاً متوجه بشم واقعا عملکردش چجوریه. عملکردش به همون سرعتیه که من تو ویدیوهای قبلی برای وان پلاس 5T تجربه کردم. البته شنیدم یه سری مشکلاتی داره که اون رو حتما تستش می‌کنیم. و خب در هر صورت این نسخه که ما اینجا داریم نسخه 128 گیگابایتیشه که نسخه 128 و 256 گیگابایتش 8 گیگ رم دارن و نسخه 64 6 گیگ رم داره. از اندروید 8
821 داره استفاده میکنه. رابط کاربریه که منحصرا برای خود وان پلاسه، ولی تفاوت خیلی زیادی با اندروید خالص نداره. من اینم بخوام بهتون نشون بدم، دقیقاً اینجا حالا اسم دستگاه، مدلش، رمش، استوریجش، اندروید ورژنش و H2OS ورژنش هم که 510. حالا یه سری مشخصات اینجا داره نشون میده. دستگاه واقعا دستگاه سریعه و بدون تعارف میتونم بگم یک اندرویدی فوق العاده قوی به حساب میاد. هم اسنپ دراگون 845 عملکردش خیلی فوق العاده است، همین که میبینیم که دستگاه داره به سرعت هرچه تمام کار میکنه. من یه چند تا اپلیکیشن رو بخوام باز کنم میبینید که واقعا سریع همه چیز باز میشه. حالا این ازم تیپسی دادش. اما نکته که اینجا خیلی ریزه و ما فکر کنم حالا بعد برای بررسی نهایی حتما روش این کار یه تغییرات روش به وجود بیاریم، اینه که گوگل پلی اینجا نداره و بالاخره یکم میتونه دردسر ساز باشه. حالا دوربینم که من باز میکنم خیلی سریع، حتی تعداد تصویر زیادم میشه راحت گرفت. 20 تا تصویر میشه راست گرفت تو این حالتش. حالت پورتره داره، حالت ویدیو و نسبت تصویر رو میتونیم مشخص بکنیم. میتونیم بگیم روی دوربین امتحان کنم. خوبه، خیلی جزئیات داره، خوب نشون میده. بازخورده اولیه و کلا دستگاه خیلی خاصیه. میبینید که آدم تو دست میگیره یه احساس خیلی خاص بودن بهش دست میده و اندرویدی واقعا شایسته‌ایه. خیلی ممنونم که قسمت اول با ما همراه بودید تا بررسی نهاییش ببینیم دقیقاً عملکرد وان پلاس چجوری بوده. ممنون، خدا نگهدار.